أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام با ذکر برکات قرآن کریم در یک جا می فرمایند: دری از برکات آن همیشه باز می ماند و مانند زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نورانی و آشکار است. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند: به درستی که اکثر مسلمانان قرآن را ترک کرده اند، با وجود این شکوه و برکت و آثار قرآن کریم همیشه زنده و باطراوت است. در این عصر من به عنوان دلیل بر این امر مبعوث شده‌ام. خداوند متعال همواره بندگان خود را در وقت مناسب به یاری و تایید خود برای قوم خود فرستاده است. چنانچه وعده داده است: انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. همانا ما قرآن را نازل کرده ایم و ما خود نگهبان آنیم. در این روزگار خداوند متعال بنده واقعی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را برای تبلیغ و حفظ قرآن مبعوث کرده است. خداوند متعال حقایقی را بر مردم پوشیده بود به حضرت مسیح موعود علیه السلام آموخت و به وسیله او چشمه‌ای از برکات قرآن را برپا کرده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام آمدند تا شریعت قرآن را در جهان تثبیت کنند. با این حال مایه تأسف است که به اصطلاح علما تنها هدف خود را مخالفت با او از همان ابتدا قرار دادند. آنها به سادگی نمی‌خواهند به هیچ استدلال یا نکته عقلانی گوش دهند و به دنبال گمراه کردن مردم هستند. آنان نه تنها از علم و حکمت بی بهره اند، بلکه برای کسی که از جانب خداوند متعال مبعوث شده است تا این حقایق را به مردم بیاموزد، موانعی نیز قرار می‌دهند و این را خدمت به قرآن می‌دانند. در پاکستان هر از چندگاهی این علما ملتهب می‌شوند و برای دستیابی به تبلیغات ارزان، سیاستمداران و مقامات دولتی نیز با آنها همراه می‌شوند. به بهانه‌های مختلف علیه احمدی‌ها ظلم می‌کنند. اخیراً این افراد سعی در طرح اتهامات واهی به احمدی‌ها در تحریف و بی احترامی به قرآن دارند. خداوند متعال ما را از نیرنگ‌های شیطانی آنها محفوظ بدارد و به سرعت موجبات رهایی احمدی‌هایی را که تحت این اتهامات واهی و ناعادلانه زندانی کرده اند قرار دهد. با این حال همانطور که اشاره کردم، در این عصر تنها در پرتو تعلیم حضرت مسیح موعود
علیه السلام که می توان به علم و حکمت قرآن دست یافت و تنها جماعت مسلمانان احمدی است که این وظیفه را در سراسر جهان انجام می دهد. امروز بینش‌ها و حقایقی که حضرت مسیح موعود علیه السلام در سخنان و نوشته‌های خود در رابطه با عظمت و اهمیت و مرتبه و مقام قرآن به ما داده‌اند بیان می کنم. حضرت مسیح موعود علیه السلام با توجه به این که قرآن کریم یک تعلیم کامل است در یک مورد می فرمایند اعتقاد من بر این است که قرآن کریم در تعلیم خود کامل است و هیچ حقیقتی از آن جا نمانده است، چنانکه خداوند متعال فرموده است و نزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء، یعنی ما این کتاب را بر تو نازل کردیم که بیانگر همه چیز است، یعنی ما چیزی که از کتاب فرو گذار نکرده ایم. اما در کنار این من نیز معتقدم که وظیفه هر مولوی و عالمی نیست که بتواند از قرآن کریم همه امور دینی را بیان بکند و همه جزئیات آن را به اراده الهی بیان کند. به همه این توانایی و علم داده نشده است که بتوانند درباره آن توضیح دهند و تفسیر خود را در مورد آن ارائه دهند و نه برای یافتن و به دست آوردن مرواریدهای دانش و درک آن عمیقاً کاوش کنند. در حقیقت حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند این کار مخصوصاً برای کسانی است که از طریق نبوت یا ولایت بزرگ به وحی الهی کمک شده اند. کسانی که وحی الهی نیستند صلاحیت تبیین بینش‌های قرآنی را ندارند. برای آنها شایسته است که بدون تلاش برای استخراج حقایق قرآن و تفسیر آنها تمام تعلیمات قرآن را با جان و دل بپذیرند که توسط سنن متواتر منتقل شده اند و شیوه های ثابت شده اند. بسیاری از مفسران قرآن هستند که خداوند متعال هیچ مهارت و علم و فهمی به آنها نداده است. به جای تعبیر نادرست بر آن مفسران اولیه که گذشتن و پرهیزگاری کردند و راه حق را پیمودند و ایمان بودند و تفاسیر گوناگونی نوشته‌اند تقدم و عمل کنند، باید تلاش کنند و به آموزش‌های اساسی قرآن کریم عمل کنند. فرمودند کسانی که به وحی الهی منور می‌شوند جزو پاکان هستند. در مورد آنها این راه خداست که هر از گاهی پیچیدگی‌های حقایق‌های مخفی قرآن را برایشان اشکار می‌کند. به معنای آن بندگان برگزیده خداوند متعال، خداوند علم عمیق قرآن را بر آنان آشکار می‌کند و این حقیقت را برای آنها آشکار می‌کند که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم هیچ تعلیم اضافه نکرده‌اند، بلکه ادعا می‌کنند که در برخی از احادیث چنین و چنان گفته شده است. اما وقتی خداوند متعال علم و فهم قرآن را عطا می‌کند معلوم می‌شود که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم چیزی خارج از قرآن بیان نکرده‌اند. فرمودند بلکه احادیث صحیح فقط جزئیات اصول و دستورات موجود در قرآن را بیان کرده است. با ضمانت این بصیرت اعجاز قرآن بر آن متجلی می شود. نکاتی در حدیث ذکر شده است که از طریق آن جزئیات و تفسیر برخی از آیات قرآن به دست می آید و فهم قرآن بر این افراد بیشتر می گشاید. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند و صدق آن آیاتی برایشان روشن می شود که خداوند متعال می فرماید از هیچ تعلیمی خارج از قرآن نیست. در این عصر
خداوند متعال برای عطای علم و فهم قرآن کریم حضرت مسیح موعود علیه السلام را مبعوث کرده است. همچنین حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن تبیین این نکته که وسیله اولیه هدایت قرآن کریم است می‌فرمایند به اعتقاد من 3 چیز وجود دارد که خداوند متعال برای هدایت شما به شما ارزانی داشته است. اولین آن قرآن است که در آن به یگانگی و قدرت و عظمت خداوند اشاره شده است و در مورد اختلافات یهود و نصارا تصمیم گیری شده است. مثلا این اختلاف و خطا صورت می گیرد که عیسی ابن مریم علیه السلام بر صلیب کشته شد و با ملعون شد و معراج او مانند معراج دیگر پیامبران نبود، یعنی معراج روحانی نبود. یعنی اعتقاد پیروان دین یهودی این است که خداوند متعال حضرت عیسی علیه السلام را به قرب خود رحمت نکرده است و لذا قرآن کریم همین نظر را رد کرد و اظهار داشت که این ادعا به حضرت عیسی علیه السلام نادرست است. در ادامه می فرمایند علاوه بر این در قرآن نهی شده است که جز خدا هیچ انسان را نپرستید، نه حیوانی، نه خورشید، ماه و هیچ ستاره، نه هیچ روز دنیا و نه خود شما. خداوند متعال در قرآن کریم هر گونه شرک با خدا را حرام کرده و به وضوح بیان کرده است. فرمودند پس هوشیار باشید و حتی یک قدم برخلاف تعلیم خدا و هدایت قرآن بر ندارید. از صمیم قلب شما می گویم که هر کس از 700 فرمان قرآن حتی یک دستور کوچک را نادیده بگیرد و دست خود درهای نجات را به روی خود می بندد. قرآن را رستگاری حقیقی و کامل را گشود و راه‌های دیگر در برابر قرآن سایه محض است. پس قرآن را با تدبر بخوان و آن را بسیار دوست بدار. چنین محبتی برخلاف عشقی که تا به حال نشان داده اید، زیرا همانطور که خداوند مرا خطاب کرده و به من وحی کرده است الخیر کله فی القرآن، یعنی هر خیری در قرآن آمده است. این قطعا حقیقت است. وی بر کسانی که بر قرآن مقدم دارند. سرچشمه همه موفقیت و رستگاری شما در قرآن است. هیچ نیاز دینی شما نیست که در قرآن یافت نشود. گواه بر صدق و باطل شما در روز قیامت قرآن است و هیچ کتابی در زیر آسمان ها نیست که شما را به صورت مستقیم راهنمایی کند. یعنی قرآن به عنوان وسیله‌ای برای هدایت دینی ضروری است. هر کس این آموزه و روی کرد را در پیش گیرد و پیروان خود را این گونه نصیحت کند. آیا می تواند قرآن کریم را تغییر دهد؟ آنها، یعنی کسانی که این ادعا را مطرح می کنند، باید این نکته را درک کنند. سپس آن حضرت می فرمایند خداوند در این امر با شما بسیار لطف کرده است که کتابی مانند قرآن را به شما عطا فرموده است. به راستی به شما می گویم که اگر کتابی که بر شما خوانده شده بر مسیحیان خوانده می شد، هلاک نمی شدند. اگر این نعمت و هدایتی که به شما داده شده به جای تورات به یهودیان داده می شد، برخی از فرقه های آنان روز قیامت را انکار نمی کردند. پس قدر این نعمتی را که به شما شده است این گرانبهاترین لطف است. این یک ثروت بزرگ است. اگر قرآن نازل نمی شد، تمام دنیا جز یک گوشت کثیف نیمه شکل نبود. قرآن کتابی است که در مقابل آن همه راهنمودهای دیگر هیچ است. انجیل توسط روح القدس نازل شد که به شکل کبوتر ظاهر شد. این ادعا است که جبرائیل علیه السلام به شکل کبوتر بر عیسی علیه السلام نازل شد. فرمودند این که موجودی بسیار ضعیف که توسط گربه ها شکار می شوند. بدین ترتیب مسیحیان روز به روز در گودالی از ضعف فرو می رفتند تا این که اصلی از معنویت در آنها یافت نشد. اکنون آمارها نشان می دهند که اکثر مسیحیان مسیحیت را رد می کنند و آنان را ترک می کنند.
زیرا در آن معنویت ندارند. متاسفانه مسلمانان با وجود داشتن قرآن کریم به آن عمل نمی کنند و لذا از معنویت آن بهره نمی برند. علاوه بر این آن کسی که خدای متعال برای گسترش علم و فهم فرستاده این کار می‌کنند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می‌فرمایند کل پایه ایمانشان بر کبوتر استوار است. در مقابل روح القدس قرآن به شکلی با شکوه ظاهر شد که تمام زمین و آسمان را از وجود خود پر کرد. چگونه می‌توان کبوتر را با این مظهر بزرگ که در قرآن کریم ذکر شده مقایسه کرد؟ قرآن می‌تواند انسان را در عرض یک هفته تطهیر کند، به شرطی که از نظر حروف و روح عمل شود. اگر به دستورات آن عمل کنید در عرض یک هفته شما را پاک می‌کند. قرآن می‌تواند شما را مانند پیامبران کند، به شرطی که خودتان را از آن فرار نکنید. به عبارت دیگر اگر انسان به تمام آموزه‌های قرآن کریم عمل کند و به تک تک احکام پایبند باشد می‌تواند به مانند پیامبران دیده شود. این بالاترین مرتبه است که می‌توان از فیوضات قرآن کریم از آن بهره برد. سپس می‌فرمایند کدام کتاب آسمانی غیر از قرآن از همان ابتدا خوانندگان خود را امیدوار می‌کند و دوباره تعلیم می‌دهد اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم، یعنی ما را در راه آن نعمت‌هایی که پیشینیان به آنها هدایت می‌شدند هدایت کن، به راه‌های انبیا و رسولان و صدیقین و شهدا و صالحین هدایت کن. فرمودند پس شهامت داشته باشید و دعوت قرآن را رد نکنید، زیرا قرآن می‌خواهد برکاتی را به شما عطا کند که قبلا به آنان داده شده است. همینطور فرمودند که دومین وسیله هدایت بعد از قرآن سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است و وسیله سوم احادیث است. زیرا بعد از مدتی آمده‌اند، سالیان دراز، بلکه پس از گذشت 20 سال، به شرط اینکه این احادیث هیچ منافاتی با قرآن و سنت نداشته باشد. سپس به تکریم قرآن کریم فرمودند کسانی که قرآن را گرامی می‌دارند بر آسمان عزت داده می‌شوند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در توضیح این مطلب می‌فرمایند بر شما امری واجب است که قرآن را مانند یک چیز دور ریخته رها نکنید. زندگی شما به این بستگی دارد. کسانی که قرآن را گرامی می‌دارند در بهشت شرفیاب می‌شوند و بر آسمان عزت داده می‌شوند. به طور کامل از قرآن بیزاری نگیرید، آنها را رها نکنید تا اصلاً به آن عمل نکنید. آن را مرتب تلاوت کنید، به دستورات آن عمل کنید، زیرا کسانی که قرآن را گرامی می‌دارند بر آسمان عزت داده می‌شوند. کسانی که قرآن را بر حدیث سخن دیگری مقدم دارند در بهشت مقدم خواهند بود. امروز بر روی زمین کتابی جز قرآن برای بشریت وجود ندارد. بنی آدم رسول و شفیع جز محمد برگزیده صلی الله علیه وسلم ندارند. پس بکوشید تا محبت واقعی را نسبت به این پیامبر جلال و جلال بپرورانید و اهدا را برای او برتری ندهید تا در بهشت از رستگاران شمرده شوید. به یاد داشته باشید رستگاری چیزی نیست که پس از مرگ آشکار شود. برعکس رستگاری واقعی نور خود را در همین جهان نشان بدهد. برخی از مردم آن که در ایمان خود محکم هستند که نور نجات در همین زندگی بر آنها آشکار می شود و به نوبه خود آماده رویارویی با انواع ظلم و ستم هستند. نمونه جدید آن در شهادت برادران ما در بورکینافاسو یافت می شود. در ادامه می فرمایند نجات یافته کیست؟ کسی است که معتقد باشد خدا حق است و محمد صلی الله علیه و آله و سلم شفیع خدا و همه مخلوقات او هستند و در زیر زمین هیچ پیامبری همتای او نیست. آیا کتابی در مقام قرآن وجود دارد؟ خداوند نخواسته است که کسی تا ابد زنده بماند.
اما این پیامبر برگزیده تا ابد زنده است. در اینجا ادعای دیگری رد می شود که خدایی نکرده ما به حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم توهین بکنیم. همچنین حضرت مسیح موعود علیه السلام با توجه به خاتم الکتب بودن قرآن می فرمایند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خاتم انبیا و قرآن کریم خاتم الکتاب است. بنابراین هیچ کلمه یا نماز دیگری نمی تواند وجود داشته باشد. هرچه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند یا بیان کردند و آنچه در قرآن آمده است رها کرده نجات به دست نمی آید. هر کس اینها را رها کند و به جهنم محصور است. این ایمان و اعتقاد ماست، اما باید در نظر داشت که باب وحی و گفتمان الهی به روی این امت باز است. خداوند متعال سخن میگوید که این باب گفتمان باز است، وحی الهی باز است نبسته، و این در گواهی دائمی بر صحت قرآن کریم و حقانیت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم است. لذا خداوند متعال در سوره فاتحه این دعا را تعلیم داده است: اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم. دعای تعلیم انعمت علیهم بر راه کسانی که مورد لطف خداوند قرار گرفتند اشاره به طلب معجزات پیامبران علیهم السلام دارد. پیداست که معجزه‌ای که به انبیاء علیهم السلام داده شده بصیرت الهی است. این نعمت از طریق وحی و گفتار الهی به آنها عطا شده است. پس شما نیز به دنبال آنها باشید. بنابراین در این پاداش فکر کنید. اگرچه قرآن کریم این دعا را به ما می آموزد، آیا این دعا ثمری ندارد؟ آیا در این امت کسی نیست که به این نعمت برسد؟ شما این دعا را می خوانید و در واقع خداوند متعال ما را به این دعا امر کرده است. در نتیجه کسانی که برای رسیدن به این رتبه تلاش می کنند می توانند به آن دست یابند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند چه عجیب است حال مسلمانان که علی رغم این که خداوند متعال این دعا را به آنها آموخته است، باز هم می گویند که حتی یک نفر هم نمی تواند به این مقام برسد، چه رسد به بسیاری. ظاهرا در امت کسی نیست که به این مرتبه برسد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند به گفته آنها این در به گفتار الهی اکنون برای ابدیت بسته است. آیا چنین عقیده‌ای موجب حد که حرمت اسلام و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می شود یا برتری آن را تثبیت می کنند؟ شما مردم ما را مقصر می دانید، پس باید پاسخ دهید که چرا دری را می بندید که برخلاف دعای تعلیم خداوند متعال است. واقعا چه کسی در توهین به خدا مقصر است، شما یا ما؟ می فرمایند راست می گویم که هر که این عقیده را داشته باشد اسلام را رسوا کرده و اصل شریعت را درک نکرده است. یکی از اهداف اسلام نه تنها این بود که بشریت را به طور شفاهی اعلام کند، بلکه ایمان واقعی به آن داشته باشد. نه تنها باید بهشت و جهنم را تصور کرده، بلکه باید واقعا به آنها ایمان داشت و لذتی بهشتی را در همین زندگی تجربه کرده. باید آنچنان فضایل نشان داد که این زندگی را به بهشت تبدیل کرده و از گناهانی که انسان دارای صفات وحشی در آن غوطه ور است نجات یافت. می‌فرمایند این هدف بزرگ و خارق العاده اسلام است و هست و بود، هدف خالصی که هیچ ملت دیگری نمی‌تواند آن را از دین خود بیاورد. هیچ کسی نمی‌تواند نمونه خود را مطرح کند. همه می‌تواند ادعای داشته باشند، اما یا کسی وجود دارد که بتواند آن را ثابت کند؟ امروز باید پیروان حضرت مسیح موعود علیه السلام به این مرتبه دست بیابند. دنیا باید از این موضوع مطلع شود. ما باید به کسانی که به ما برچسب کافر میزنند نشان دهیم که احمدی ها فقط داستانهای قدیمی را بیان نمی کنند، بلکه اعتقاد راسخ دارند که حتی امروز نیز خداوند متعال فضل خود را بر کسانی که به کتاب زنده و پیامبر زنده ایمان دارند می بخشد. ما با اطمینان معتقدیم که خداوند متعال حتی امروز
هم صحبت می کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند خداوند متعال پیامبری به ما عطا کرده است که خاتم مؤمنان و خاتم عقل و خاتم الانبیا است. به همین ترتیب خداوند کتابی را بر او نازل کرد که ترکیبی از همه کتب و مهر کتب است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که خاتم الانبیاند، نبوت را به کمال رساندند، اما منظور از به اتمام رساندن نبوت این نیست که مانند کسی که کسی را خفه می کند آن را خاتمه داده است، زیرا پایان دادن به چیزی به این شکل افتخاری ندارد. در مقابل مراد واقعی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این است که نبوت را در اوج کامل کرده است. به عبارت دیگر عجایب فراوانی که از حضرت آدم تا حضرت عیسی بن مریم به پیامبران داده شده در شخص پیامبر صلی الله علیه و سلم به اوج خود رسیده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم طبیعتاً خاتم الانبیاند. به همین ترتیب تمام معارف و راهنمایی‌ها و دانش‌هایی که در کتب مختلف نقل شده اند در قرآن کریم مهر کتب به اوج خود رسیده است. سپس می‌فرمایند عنوان خاتم الانبیا که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با آن خطاب شده اند ذاتاً ایجاب می‌کند که کتابی که بر او نازل شده است خاتم کتب نیز باشد که تمام کمالات را در خود دارد و در واقع تمام کمالات را در خود دارد. این یک اصل اساسی وحی الهی است که عظمت و قدرت وحی نسبت به قدرت تطهیر و کمال درونی گیرنده است. قدرت قدسی و کمال درونی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نه در گذشته و نه در آینده والاترین و غیر قابل سبکت ناپذیرترین آنها بود. او به بالاترین درجات کمال رسید که مانند آن هرگز وجود نداشته و نخواهد بود. در آن زمان همه مردم ادعا می‌کنند که خدای نکرده ما حضرت مسیح موعود علیه السلام را بالاتر از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بدانیم و به او حتی که حرمت می‌کنیم. پس از شنیدن این سخنان هیچ انسان عاقلی و عادلی نمی‌تواند بگوید که احمدی به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم کفر می‌ورزند. سپس می‌فرمایند به همین دلیل از قرآن کریم از نظر مرتبه و منزلت نیز از همه کتب و کتب آسمانی پیشین بالاتر است. هیچ کتابی به این مرتبه نرسیده است، زیرا ظرفیت و قدرت قدسی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بسیار عمیق بود و به درجه‌ای از کمال رسید که ایشان را به اوج رساند. در چنین مقام قرآن کریم را که بر ایشان نازل شده نیز به کمال رسیده است، همون گونه که شگفتی های نبوت در پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به اوج و به کمال رسید. معجزات وحی نیز در قرآن کریم به کمال رسید. او خاتم الانبیا است و کتاب او خاتم الکتاب است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند معجزات وحی هر چه قدر هم که شگفت انگیز باشد کتاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در همه جهات اوج است. تمام معیارها و جهات والایی که شخصیت و اقتدار اعجاز آن را تثبیت می کند همه در قرآن کریم آمده است. کمال قرآن کریم از هر نظر، یعنی از نظر فصاحت و بلاغت، ترتیب موضوعات، تعلیم و کمال و ثمره آموزش آن به همین دلیل است که قرآن کریم از هیچ جنبه خاصی تطبیق خود را مطالبه نکرده است، بلکه یک تحدی عام صادر کرده است که از هر جهت مطابقت دارد. از هر جهتی که قرآن همه جهات مختلف را شامل می شود تحدی کرده است، خواه از منظر فصاحت و بلاغت، معنای مقاصد، آموزه های آن، پیشگویی های آن یا امور غیبی که در قرآن آمده است. از هر منظری که نگاه شود معجزه است. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام در مجلسی فرمودند هرگز نباید فراموش کرد که قرآن کریم که مهر کتاب است صرفاً مجموعه داستان نیست. کسانی که قرآن کریم را به دلیل تصورات نادرست و تدبیر خود مجموعه از داستانها دانسته‌اند از توانایی خود در تشخیص حقیقت استفاده نکرده‌اند. در واقع این کتاب داستان‌های گذشته را گرفته و حتی آنها را به فلسفه تبدیل کرده است.
روایاتی که ذکر شد به عنوان فلسفه آرای شده است. برای آنها درس‌ها و عمق وجود دارد. در ادامه می‌فرمایند اینکه این داستان‌ها را به فلسفه تبدیل کرده است بر همه کتاب‌ها و انبیا لطف بزرگی است، وگرنه امروز این گونه روایت‌ها مورد تمسخر قرار می‌گیرند. از دیگر برکات خداوند متعال این است که در این عصر عقلی که علم به حقایق هرچه در این دنیا و خواص اشیاء روزافیون می‌یابد دستوری برای علم بهشتی و کشف حقایق آنها نهاد. متخصصان زیادی در زمینه‌های مختلف وجود دارند. جنبه‌های مختلف علم و سایر زمینه‌ها نیز وجود دارند که جهان در آن به پیشرفت خود ادامه می‌دهند. تحقیقات بیشتر ادامه دارد و به همین دلیل نظمی ایجاد کرده و این نظم جز با کسب علم از قرآن کریم قابل درک است. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام با توجه به انطباق علم و دین می فرمایند همه این آموزه ها در زمان فیض اعوج ناچیز شمرده می شد و آنها در دوران علمی مورد تمسخر قرار می گرفتند. این باورهای نادرست در زمان ظلمت و جاهلیت که در اسلام فقط تعداد کمی از علما یافت می شد رواج یافته بود. مردم مسخره می کردند، دانشمندان مسخره می کردند و تعجب می کردند که این قرآن چیست. اما با ظهور حضرت مسیح موعود علیه السلام و با تفسیر و توضیحات و با نشان دادن ژرفای معرفت آن حضرت می فرمایند قرآن کریم به صورت علمی و به گونه یک فلسفه عرضه شد. مسلمانان باید خدای متعال را شاکر باشند که در این عصر بر اساس وعده خود برگزیده خود را برای ارائه معارف واقعی قرآن فرستاد که تمامی اتهامات جاهلانه‌ای را که علیه اسلام وارد می‌شد از بین برد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام با توجه به درجه اهمیتی که برای ایمان به قرآن کریم و پیروی از آن لازم دانستن آن برای ایمان قائل بودن می‌فرمایند من کوچکترین انحراف از تمسک به قرآن و پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم را کفر می‌دانم. نظر من این است که هر کس حتی کوچکترین انحراف سر کند محکوم به جهنم است. فرمودند نه تنها در سخنانی ها به این اعتقاد اشاره کردیم بلکه در حدود 60 مقاله به صراحت بیان کردیم. این من را نگران می کند که و شبانه روز در ذهن من باقی می ماند. فرمودند مخالفان ما به سرعت علیه ما حکم کفر صادر می کنند. اگر چیزی از ما شنیدند انصاف که با حفظ خوف انصاف این است که با حفظ خوف از خداوند متعال از ما بپرسند که آیا چنین چیزی گفته ایم یا نه. اگر گفتیم بیگویند با اسلام مطابقت ندارد و باید توضیح دهیم، اما اینطور نیست. آنها کوچکترین اهمیتی نمی دهند. آنها صرفاً به صدور فتوای کفر تمایل دارند. آنچه گفتیم در پرتو تعلیم اسلام و قرآن کریم است. این باور ماست که اعمال ما با آن همسوست. حضرت مسیح موعود علیه السلام با توجه به مطابقت قرآن کریم با قانون فطری می فرمایند پاک و کامل آموزه های قرآن کریم است که هر شاخه از درخت انسان را تغذیه می کند. قرآن کریم تنها بر یک جنبه تاکید نکرده است بلکه گاهی استغفار و عفو می خواهد مشروط بر این که آن بخشش عاقلانه تر باشد. در موارد دیگر آموزش می دهد که در پرتو زمان و مکان مناسب مرتکب باید مجازات شود. در برخی شرایط بخشش و در برخی شرایط مجازات را آموزش می دهد.
بنابراین قرآن کریم بازتابی از قانون طبیعی است که خداوند متعال وضع کرده است و در اطراف خود می‌بینیم. منطقی است که فکر کنیم گفتار و اعمال خدا باید در یک راستا باشند، یعنی نحوه تجلی افعال خداوند در دنیا ایجاب می‌کند که تعالیم کتاب حقیقی خداوند متعال مطابق باشد. در قانون فطری می‌بینیم که مواردی وجود دارند که خداوند متعال می‌بخشد، مواقعی است که سرزنش می‌کند و در جاهایی که نادیده می‌گیرد و همین اصل باید در آموزه‌های دینی و کتاب مقدس دینی منعکس شود و در قرآن کریم نیز آمده است. فرمودند این گونه نیست که کردار چیزی را نشان دهد و سخنان چیز دیگر را نشان دهد. می‌یابیم که خداوند متعال همیشه نرمی نشان نمی‌دهد، بلکه خطاکاران را با تحمل مصیبت‌های مختلف مجازات می‌کند. در کتب آسمانی پیشین نیز چنین بلاهایی ذکر شده اند. خدای ما نه تنها رحیم است بلکه حکیم است و غضب او نیز قدرتمند است. کتاب راستین کتابی است که با شریعت فطری او مطابقت داشته باشد و کلام حقیقی الهی آن است که با اعمال او منافات داشته باشد. ما نادیدیم که خداوند همیشه نسبت به خلقش رؤوف و مهربان باشد و هرگز مصیبت‌ها را تحمل نکنند. خدای سبحان به وسیله من هم اکنون از وقوع زلزله بزرگ و فاجعه آمیز برای ناپاکان خبر داده است که آنها را تباه می‌کند. این در زمانی بود که حضرت مسیح موعود علیه السلام از وقوع زلزله خبر داده بودند. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند فقط قرآن کریم در این جهان است که خدا و صفات او را مطابق با قانون فطری معرفی کرده است که با کار خدا شناخته شده و بر سرشت انسان و وجدان انسان نقش بسته است. خدای مسیحیان محدود به صفحات اناجیل است و آنها را از خدایی که اناجیل قادر به دستیابی به آن نبوده است بیخبرند. اما خدایی که قرآن کریم معرفی می کند بر هیچ یک از صاحبان خرد گم نمی شود. پس خدای حقیقی همان خدایی است که قرآن معرفی کرده است. مهم نیست که در کجا زندگی می کند، از چه دینی پیروی می کند. حتی ملحدان نیز خلقت جهان را می بینند و تا حدودی از وجود خدا مطمئن هستند. بسیاری بر اساس ادیان اجدادی خود بر این عقیده معتقدند. در هر حال حضرت مسیح موعود علیه السلام ادامه می‌دهند خدای قرآن کسی است که خود را تجلی می‌دهد. خدای قرآن کسی است که خود را تجلی می‌دهد. برخلاف مسیحیان این را طبیعت انسان و قانون طبیعی تایید می‌کند. فرمودند دین راستین فقط آن دینی است که به اثبات برساند که خدا در این عصر نیز می‌شنود و صحبت می‌کند. در دین واقعی خداوند وجود خود را از طریق گفتار الهی تصدیق می‌کند. جستجوی خدا امری دشوار است. این کار فیلسوفان و خردمندان دنیا نیست. با دیدن نظم و ترتیب آسمان‌ها و زمین به اثبات می‌رسد که جهان باید خالق داشته باشد. اما دلیلی بر وجود چنین خالقی به اثبات نمی‌رسد. تفاوت زیادی بین آنچه که باید باشد و آنچه هست وجود دارد. قرآن کریم تنها کتابی است که وجود او را به عنوان حقیقت بیان می‌کند و نه تنها به طلب خدا تشویق می‌کند بلکه او را آشکار می‌سازد. هیچ کتاب دیگری نیست که به وجود پنهان را آشکار کند. دلیل وجود خداوند متعال را در قرآن کریم می‌توان یافت. فرمودند ضمن ذکر برتری قرآن بر اناجیل و دیگر متون دینی می‌فرمایند قرآن کریم یک معجزه کامل و زنده است. اعجاز کلام و گفتمان معجزه است که در هیچ عصری زاید نمی شود و کسی نمی تواند کارآمدی آن را از بین ببرد. اگر امروز انسان آرزوی دیدن معجزات حضرت موسی علیه السلام را دارد چگونه می تواند آنها را ببیند؟ آیا یهودیان هنوز عصای موسی را دارند و آیا هنوز هم قدرت تبدیل شدن به مار و غیره دارند؟ بنابراین معجزاتی که توسط همه انبیا نشان داده شدند
با رحلت آنها متوقف شدند. اما معجزات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چنان است که در هر عصری زنده و جاری اند. زنده بودن و قطع نشدن این معجزات به خوبی نشان بدهند که فقط تعلیم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم زنده اند و نبوت ایشان نیز زنده است. حیات جاوید جز پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به کسی داده نشد. دلیل زنده بودن تعلیم او به این دلیل است که ثمرات و برکات آن حتی امروز نیز مانند 1300 سال پیش نمایان است. امروز هیچ تعلیم دیگری وجود ندارد که پیروان آن بتوانند برکات و ثمراتی را دریافت می‌کنند به دین خود نسبت دهند و ادعا کنند که آنها نشانه‌ای از خداوند متعال شده‌اند. اما به لطف و عنایات خداوند متعال امروز نیز نمونه‌هایی از برکات و فیوزات تعلیم قرآن کریم و نیز همه آن عنایات را می‌بینیم که در صورت پیروی واقعی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نصیب انسان شود. از خداوند متعال این جماعت را برپا کرده است تا گواه زنده بر حقانیت اسلام شوند و ثابت کنند که با پیروی کامل از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آن نشانه ها و نعمت ها همچنان که در 1300 سال پیش و تاکنون نمایان شده است امروز نیز آشکار است. هزاران نشانه آشکار شده است. به هر حال حضرت مسیح موعود علیه السلام در برخی از کتاب‌های خود از آنها یاد کردند. گذشته از این گذشته هر روز گواه این است که چگونه پیشگویی‌های ذکر شده توسط حضرت مسیح موعود علیه السلام از طریق جماعت احمدیه محقق می‌شوند. می‌فرمایند از رهبران هر قوم و مذهبی دعوت می‌کنم که تا با نشان دادن نشانه‌هایی از صداقت خود مرا به چالش بکشند. با این حال حتی یک نفرم وجود ندارد که بتواند حقیقت ایمان خود را عملا نشان دهد. ما کلام خود را یک معجزه کامل بدانیم و با اعتقاد راسخ ادعا می‌کنیم که هیچ کتاب دیگری با آن برابری نمی کند. من بر اساس تجربه میگویم که اگر کسی مطلبی را از قرآن تقدیم کند هر کدام برای خود نشانه و معجزه است. به عنوان مثال آموزه های آن را در نظر بگیرید. این یک معجزه خارق العاده است و در واقع همین طور است. آموزه های قرآن منطبق بر نظامی عمیقاً حکیمانه و مبتنی بر فطرت انسان است، به گونه‌ای که هیچ تعلیمی نمیتوان به جای آن پذیرفت. قرآن کریم تمام آموزه های قبلی را کامل و تکمیل می کند. در حال حاضر تنها با ارائه یک جنبه از آموزش های آن می توانم ثابت کنم که آموزه های ارائه شده از سوی قرآن برترین و فی نفسه معجزه است. آموزه های تورات را به عنوان مثال در نظر بگیرید. اگر تعلیم آن را بر اساس نیاز حال حاضر تحلیل کنیم در میابیم که تاکید آن بر قصاص و جزا بوده است. چشم در برابر چشم، دندان بر برابر دندان. برعکس آموزه های اناجیل کاملا بر بخشش و صبر استوار بود، تا جایی که میگوید اگر یکی به گونه دیگری سیلی بزند باید گونه دیگر را نیز بچرخاند. اگر یکی شما را مجبور کرده 1 مایل بروید 2 مایل با او بروید. اگر کسی پیراهن شما را خواست کت خود را نیز تحویل دهید. به همین ترتیب در هر باب تورات و اناجیل این آموزه ها را خواهید یافت. اگر تورات به یک افراد متمایل است اناجیل به افراد دیگر متمایل است، ولی قرآن کریم در هر مناسبت معرفی را ارائه می کند که متناسب با موقعیت باشد. در هر فرمانی که تدبر کند در میابد که معرف قرآن مناسب و منسبق با شرایط است. با وجود این که ما میپذیریم که منبع همه تعلیم یکسان است، اما نمیتوانیم این کار کنیم که هم تورات و هم اناجیل بیشتر به جنبه خاصی توجه داشته‌اند. اما تنها آموزه های ارائه شده توسط قرآن با فطرت انسان منطبق است. این که بگوییم چون تعلیم تورات به یک افراطی منحرف است و بنابراین از جانب خدا نیست نادرست است. این اشتباه است که بگوییم تعلیم تورات از طرف خدا فرستاده نشده است. در واقع تورات نیز از جانب خدا فرستاده شده است. واقعیت این است که با توجه به شرایط زمان این تعلیم بی اثر می شد و چون تورات و اناجیل برای یک مکان خاصی بودند.
یعنی تعلیم متعادلی که اکنون در قرآن بیان شده برای آن زمانها بی اثر بوده است. در آن زمان تعلیم قصاص همانطور که در تورات ذکر شده است نیاز بود و چون تورات و اناجیل مخصوص مردم و مکان خاصی بودند، یعنی تعلیم اناجیل و تورات برای مکان خاصی فرستاده شده بود، به همین دلیل به سایر جنبه های تعلیم خود به تفصیل اشاره نکردند. اما از آنجایی که قرآن برای همه بشریت و برای هر ملتی است، به همین دلیل آموزه های ذکر شد در آن با فطرت واقعی انسان همخوانی دارد و این همان چیزی است که به حکمت معروف است. حکمت یعنی وضع الشیء فی محله، یعنی چیزی را در جای مناسب گذاشتن. بنابراین این حکمت فقط توسط قرآن کریم تعلیم داده شده است. همانطور که قبلا ذکر شد، آموزه های تورات به جهت سختگیرانه است و افراد میل به انتقام را فراهم می کند. برعکس آموزه های اناجیل بر بخشش بی دلیل تأکید دارند. قرآن کریم این دو افراد را رها کرده و تعلیمی جاودانه ارائه می دهد. یعنی جزای هر بدی همانند آن است. پس هر که عفو و نیکوکاری پیشه کند پاداش او بر خداوند است. حضرت مسیح موعود علیه السلام در زمانی که کشور تحت سلطه انگلیس بود و کلیسا از نفوذ عظیمی برخوردار بود، با چنین شجاعت و با این نشانه های بزرگ برتری قرآن را بر سایر ادیان برقرار کردند. اما با این حال حضرت مسیح موعود علیه السلام در برابر برتری های قرآن کریم بر سایر ادیان چالش آشکاری را مطرح کردند و حتی ذره‌ای نترسیدند، زیرا او کسی بود که در این عصر از جانب خداوند متعال به اطاعت کامل از پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم و با هدف نشر معارف او مبعوث شده بودند. این دقیقاً همان چیزی است که امروز در ادبیات و آموزه های حضرت مسیح موعود علیه السلام شاهد آن هستیم و امروز جماعت احمدیه به پیشبرد این پیام ادامه می‌دهد. با این حال کسانی که اتهاماتی را علیه جماعت احمدیه مطرح می‌کنند ادعا می‌کنند که احمدی‌ها قرآن کریم را درون یابی و بی احترامی می‌کنند. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن تبیین نیاز و اهمیت قرآن کریم می‌فرمایند یک دلیل محکم در تایید نیاز قرآن کریم این است که تمام کتاب‌های قبلی که با تورات شروع می‌شود و به این انجیل ختم می‌شود خطاب به قوم خاصی یعنی بنی اسرائیل است و به صراحت بیان می‌کند که دستورات مندرج در آنها به نفع عموم نیست و منحصر به بنی اسرائیل است، ولی قرآن کریم اصلاح تمام جهان را هدف قرار داده است و خطاب به قوم خاصی نیست، بلکه صریحاً می‌فرماید که برای همه مردم نازل شد و اصلاح همگان هدف آن است. بنابراین در تعلیم قرآن کریم و تورات نسبت به مخاطبین آن تفاوت معناداری وجود دارد. مثلا تورات میگوید که انسان نباید بکشد و قرآن این را بیان میکند. بنابراین به نظر میرسد قرآن این دستور را که در تورات آمده تکرار کرده است، اما تکرار نیست، زیرا دستور تورات فقط برای بنی اسرائیل است و فقط آنها را از کشتن منع میکند. تورات به دیگران توجهی ندارد. از سوی دیگر قرآن کریم به همه جان مربوط می شود و کل بشر را از کشتن غیر قانونی منع می کند. به همین ترتیب سایر دستورات موجود در قرآن کریم برای اصلاح کل بشریت است، در حالی که تورات فقط محدود به بنی اسرائیل است. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرماید این ادعای روحانیت مسیحی کاملا نادرست است که قرآن کریم در رابطه با توحید و سایر احکام آن مطلب جدیدی ارائه نکرده است. احمق ممکن است فریب بخورد که تورات توحید و احکام مربوط به عبادت و مقدمات آن را ذکر کرده است، پس آنچه در قرآن آمده است که منحصر به فرد است. با این حال کسی که هرگز در مورد کلام خدا تأمل نکرده است فقط می تواند طعمه این موضوع شود
باید روشن شود که جنبه مهمی در رابطه با وجود خداوند وجود دارند که حتی اصلی از آن در تورات یافت می شود. تورات جزئیات پیچیده‌ای را در رابطه با مراحل مختلف توحید ذکر نکرده است. قرآن کریم به سادگی به ما نمیگوید که از پرستش بت، انسان، حیوان، اشیا، اجرام آسمانی و شیطان پرهیز کنیم. توحید در واقع شامل 3 مرحله است. اولی برای عموم مردم است که در پی نجات از غضب خداوند متعال هستند. مرحله دوم برای آن دسته از افراد خاص است که در مقایسه با بقیه انسانها به دنبال برقراری پیوند قوی تر با خدا هستند. و سومین مرحله در رابطه با گروه خاصی از مردم است که آرزوی رسیدن به بالاترین مراحل تقرب به خداوند را دارند. در مرحله اول لازم است که غیر خدا را نپرستید و چیزی را که محدود و مخلوق است چه در زمین و چه در آسمان نپرستید. مرحله دوم توحید این است که انسان خداوند متعال را کسی بداند که در امور خود و دیگران تأثیر واقعی دارند و این قدر متکی به وسایل بدنی نیست که آنها با خداوند متعال مساوی شمرده شوند. مثلا اگر کسی بگوید اگر فلان اینجا نبود فلان ضرر را متحمل می شدم، یا اگر فلانی اینجا نبود کاملا تباه می شدم. این ماهیت نیز شرک است و با مفهوم توحید مخالف است. اگر چنین سخنانی به این نیت گفته شود که واقعا فکر میکند آن افراد اهمیت زیادی دارند، این هم شرک است. مرحله سوم توحید این است که در عشق به خدای متعال خواسته های شخصی را از خود دور کند و در عظمت او کاملا وقف شود. در کجای تورات چنین مفهومی از توحید وجود دارد؟ به همین ترتیب در تورات هیچ اشاره‌ای به بهشت و جهنم نشده است مگر اینکه به اینجا و آنجا اشاره شده است. به همین ترتیب ذکر کامل صفات کامل خداوند متعال در هیچ کجای تورات نیست. اگر تورات دارای سوره‌ای بود که در قرآن کریم آمده است قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، آنگاه شاید مسیحیان و از مصیبت پرسش خلق نجات می‌یافتند. همچنین تورات مراحل مختلف ادای حقوق را ذکر نکرده است، در حالی که قرآن به کاملترین وجه آن را ذکر کرده است. به عنوان مثال بیان می‌کند ان الله یأمر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربی، یعنی به راستی خداوند به عدل و احسان و ادای حق خویشاوندان فرمان می‌دهد. به از روی یک ولع طبیعی به انسان دلسوزی کرد، نه به نیت طلب خیر. آنگونه که مادر نسبت به فرزند خود دلسوزی می‌کند، علاوه بر این تورات برخلاف قرآن کریم نتوانسته وجود خداوند وحدانیت و صفات کامل او را با ادله عقلی اثبات کند. در حقیقت قرآن کریم همه آموزه‌های گوناگون را ذکر کرده و نیاز به وحی و نبوت الهی را با براهین عقلی اثبات کرده است. هر موضوعی را به صورت فلسفی تبیین کرده و از این طریق فهم را برای کسانی که در جستجوی حقیقت هستند آسان کرده است. همه این ادله در قرآن کریم به گونه‌ای کامل بیان شده است که انجام آن برای هیچ کس محال است. مثلا هیچ دلیلی که وجود خدای متعال را ثابت کند در قرآن کریم وجود ندارد. دلیل محکمی در تایید نیاز قرآن کریم این است که تمام کتب قبلی که با تورات شروع می شود و به انجیل ختم می شود خطاب به قوم خاصی یعنی بنی اسرائیل است و به صراحت بیان می کند که جهات وجود در آنها به نفع عموم نیست و منحصر به بنی اسرائیل است، ولی قرآن کریم اصلاح تمام جهان را هدف قرار داده است و خطاب به قوم خاصی نیست، بلکه صریحاً می فرماید که به نفع همه بشریت نازل شده و اصلاح همگان هدف آن است. اشارات فراوان دیگری نیز در رابطه با قرآن کریم مقام والایی و برتری قرآن کریم وجود دارد که انشاءالله در آینده ذکر خواهد شد.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر